توی آموزش که امروز دارید هر چیزی که نیازت هست رو برطرف کردم، هر چیزی که واقعا به کارت میاد رو برطرف کردم، هر کاری که باید انجام بدی رو بهت گفتم. فقط خواهش میکنم ازت که یادش بگیر، تعامل ایجاد کن و خودت رو پیشرفت بده. این آرزوی قلبی منه که تویی که الان داری این ویدیو رو میبینی، این آموزش رو میبینی، پیشرفت بکنی و غیر از این من دیگه چیزی از شما نمیخوام، چون با تک تکتون دارم زندگی میکنم و ازتون خواهش میکنم که فکر پیشرفت باشید و این زبان انگلیسی رو به بهترین شکل ممکن یاد بگیرید. بریم آموزش رو ببینیم. سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. با گرامر زمان حال ساده در خدمتتون هستیم. خیلی کاربردی، خیلی استفاده میشه، اما به شدت ساده است. 5 تا کاربرد داره و این کاربردها رو یکی که براتون توضیح میدم. امیدوارم که گوشتون شنوا باشه و دستتون سریع باشه که نکات رو بنویسید و ازش توی زندگیتون استفاده کنید. اگر از آموزش‌های زبان انگلیسی لذت میبرید حتما ما رو سابسکرایب کنید که بتونید آموزش‌ها رو روزانه دریافت کنید. خیلی ساده است. میگه چی؟ میگه کارهایی که شما به صورت روزانه انجام میدید، تکراری هست، عادت بهش دارید، باید توی این ساختار قرار بگیره. چقدر ساده هست؟ کارهایی که به صورت تکراری، عادتبار، از روی عادت انجام میدید توی زمان حال ساده قرار میگیره. بریم سراغ کاربرد اول و ساختارش. ببینید، برای بیان کاری که به صورت تکراری انجام میدید، I go، من میرم. ببین ساختار چیه؟ فاعل به علاوه فعل. I go، من میرم. I go to school، من میرم به مدرسه. I go to school every day، من میرم به مدرسه هر روز. هر روز میرم مدرسه، کار تکراریه. I wake up at 7 in the morning، من صبح ساعت 7 بلند میشم. حالا دقت کن، اول فاعل، دوم فعل، به صورت ساده هست. حالا چه موقع ساده است؟ وقتی فاعل چی باشه؟ I، you، we، they، جمله ما باشن، فعل ما ساده است. حالا اگر فاعل های ما سوم شخص باشن، تکی باشن، مثل هی، شی، زهرا، اینها دیگه فعل ساده بعدشون نمیاد. فعل یا اسم میگیره یا ای اس میگیره. حالا چه موقع اس، چه موقع ای اس؟ هنگامی که آخر فعل شما اون حرف آخر به یکی از این حروف ختم بشه، فعل شما ای اس میگیره. حالا حروف ها کدوم هستن؟ اس، او، ایکس، اس اچ، سی اچ. اگر اینا آخر فعل شما باشن، فعل شما ای اس میگیره. اگر نبود، فعلتون چی میگیره؟ اس ساده میگیره. درست شد؟ مثلا میخوام بگم زهرا هر شب ظرفا رو میشوره، میگم چی؟ زهرا washes the dishes every day every night. درست شد؟ زهرا هر شب ظرفا رو میشوره. زهرا چون سوم شخصه، فعل ما واش هست، واش تبدیل به واشز میشه. چرا؟ چون آخرش اس اچ. درست شد؟ به همین سادگی. حالا لیست اون فعل هایی که به این شکل هستن رو براتون میذارم که استفاده کنید. بریم سراغ کاربرد دوم. پس تا اینجا یاد گرفتید که اگر فایل های ما سوم شخص باشن باید به فعلمون اس یا اس بدیم و فایل هامون هم اگر آی و وی بودن شکل ساده فعل رو باید داشته باشیم توی جملمون. بریم سراغ کاربرد دوم. کاربرد دوم خیلی راحت هست. به این جمله خوب گوش کنید. The earth goes around the sun. خورشید دور زمین میچرخه، زمین دور خورشید میچرخه، زمین دور خورشید میچرخه. The earth goes around the sun. خب این واقعیته، ما نمیتونیم کتمان کنیم که، درسته؟ پس برای بیان واقعیت ها و چیزهای عمومی، واقعیت های عمومی، ما باید ساختار حال ساده استفاده کنیم. دقت کنید. The earth زمین، goes فعل ما go بوده، اما چون the earth یک فاعل مفرد هست باید بهش es بدیم. آخر go دقت کنید حرف او هست. درست شد؟ و گفتیم که اگر آخر فعلمون یکی از اون حروف باشه باید بهش es بدیم. The earth goes around the sun. این یک کاربرد دیگه از زمان حال ساده بود. وقتی که شما میخواید در مورد اون کاری که قرار توی آینده نزدیک اتفاق بیفته صحبت بکنید، از این ساختار استفاده میکنید. مثلا میخواد بگید که جشن ساعت 8 شروع میشه. The party starts at 8. اون آینده نزدیکی که یه ساعت 8، میتونید از ساختار حال ساده استفاده کنید. The party starts at 8.
حالا هر چیزی که قرار بود توی آینده نزدیک اتفاق بیفته رو باید توی این ساختار بگی، ولی حتما باید اون ساعت رو بیاری، اون لحظه رو که حالا قرار اتفاق بیفته رو بگی توی جملت و اون در آخر جمله استفاده میشه. The party starts at 8. برای بیان کارهایی که به صورت پشت سر همی انجام میشه اتفاق میفته. امین wakes up at 7. He has breakfast and then he goes into the bathroom. دیگه علی همین ساعت 8 بلند میشه، صبحونه‌شو میخوره و میره حمام. ببین پشت سر هم. درست شد؟ حالا باید شما جمله سازی کنید. مثال مختلف بزنید که این دستتون بیاد که چجوری برای این کاربرد جمله سازی کنید. بریم سراغ کاربرد آخر، کاربرد پنجم. کاربرد پنجم وقتی میخوای بین فرم بکنی دیگه از ساختار زمان حال ساده استفاده میکنی. Open the window. ها؟ در رو باز کن. Open the door. در رو باز کن. Open the window. پنجره رو باز کن. Close the window. پنجره رو ببند. هر کاری که به صورت امر باشه توی این ساختار قرار میگیره. جمله امری فعل اول میاد دیگه، فاعل نداره. این حواستون باشه. بریم سراغ منفی کردن و سوالی کردن جملات در زمان حال ساده. برای منفی کردن کافیه که don't و doesn't رو چیکار کنی؟ بیاری بعد از فاعل. I don't go. من نمیرم. You don't go. We don't go. They don't go. I, you, we, they با don't میاد. و حالا بریم سراغ doesn't رو با he و she و it و علی داریم. علی doesn't go to work. علی سر کار نمیره. درست شد؟ نکته مهم بعد از don't و doesn't باید فعلمون به صورت ساده بیاد. اینو یادتون نره. برای سوالی کردن دو و داز داریم که دو داز اول جمله میان و قبل از فاعل استفاده میشن. دوباره دو با I, you, we, they، داز با he, she, it، علی. درست شد؟ Do you go to work؟ آیا تو میری سر کار؟ دو و داز معنی آیا هست. Do you go to work؟ میری سر کار؟ Does she wash the dishes every night؟ آیا اون هر شب ظرفا رو میشوره؟ Does she wash the dishes every night؟ اون هر شب ظرفا رو میشوره. دوباره اینجا هم بعد از فاعل باید شما فعلتون رو به صورت ساده استفاده کنید. فرق نمیکنه از دو یا داز استفاده کرده باشه، هیچ فرقی نمیکنه. باید فعلتون به صورت ساده باشه. پس توی جملات منفی و جملات سوالی باید چجوری باشه فعل؟ باید ساده باشه. این حواستون باشه. فقط شما باید بدونید که این فاعل ها با کدومی که استفاده میشن. درست شد؟ به همین سادگی که تمام زمان حال ساده همین بود. اگه میدونستی توی زبان انگلیسی زمان حال ساده چقدر مهمه، چقدر کاربردیه، دست از سر این زمان حال ساده بر نمی‌داشتی و تا وقتی که یادش نمیگرفتی هیچ وقت اون رو رها نمی‌کردی. 80% زبان انگلیسی زمان حال ساده هست. امروز براتون جملاتی رو آوردم که واقعیه و توی فیلم ها، توی زندگی واقعی ما استفاده میشه و نقش زمان حال ساده رو و تاثیرگذاریش رو به ما نشون میده توی زندگی روزمرمون. بریم سراغ اولین جمله. He saves the day or gets killed. He saves the day or gets killed. اون کارا رو راستوریست میکنه. یعنی چی؟ کارو درست میکنه، کارو در میاره، اون مشکلی که به وجود اومده رو حل میکنه. He saves the day. He saves. فعل ما save هست چون فاعل اون هیه، یه اسم بهش میدیم. میشه چی؟ He saves the day or gets killed. دوباره این get میاد توی چی؟ برمیگرده به اون فاعل ما که he هست، بهش اسم میدیم. میشه چی؟ He gets killed. He saves the day or gets killed. He saves the day. Or gets killed. گفتیم اگر فاعل های ما I, you, we و they بود باید فعلی که میاریم رو ساده بنویسیم. They fight for England. They fight for England. آنها برای انگلستان می جنگن. Fight یعنی جنگیدن. They fight. اونا می جنگن. For England. یادتون باشه برای کشورها حرف اولشون حتما باید چی باشه؟
با حروف بزرگ باشه، کپیتال لتر باشه که درست بتونیم اینا رو بنویسیم. They fight for England. They fight for England. She always tells the truth. She always tell the truth. Tells the truth. گفتیم توی زمان حال ساده وقتی که قیدهای تکرار مثل always, usually, never, often, seldom, rarely اینا رو داشتیم، بین فاعل و فعل میاد معمولا. She always tells. tell فعل ما هست یعنی گفتن. حالا چون فاعل اون she هست بهش یه اسم میدیم. She always tells the truth. truth یعنی حقیقت. اون همیشه حقیقت رو میگه، راست رو میگه. She always tells the truth. She always tells the truth. جمله بسیار بسیار زیبا و کاربردی. He loves me. He loves me. اون عاشق منه. He loves me. love فعل ما به معنی عاشق بودن، دوست داشتن بیش از حد هست. فاعل اون he هست پس باید بهش یه اس اضافه کنم. میشه چی؟ He loves me. اون منو دوست داره. اینجا می ضمیر مفعولی I هست. اون منو دوست داره. No matter what I do. No matter what I do. فرقی نمیکنه که من چه کاری انجام بدم ها. No matter what I do. He loves me no matter what I do. تکرار کن. He loves me no matter یعنی چی؟ فرقی نمیکنه. What I do. چه کاری من انجام میدم. What I do. What I. بگو. What I. برای که سریعتر رو بهتر بگیم میگیم چی؟ What I. No matter what I do. What I do. No matter what I do. And he loves me no matter what I do. جمله بعدی جمله‌ای که تو هیچ کتابی بهتون یادش نمیدن. I hope امیدوارم. I hope they meet your satisfaction. I hope they meet your satisfaction. امیدوارم که اونا از کار تو رضایت داشته باشن. Meet somebody satisfaction یعنی بیای رضایت یه گروهی رو جلب کنی. Meet your satisfaction. I hope they meet your satisfaction. امیدوارم که اونا از کارت رضایت داشته باشن. این جمله توی ساختار حال ساده هست. ببینید اون جمله که باید بسازید توی زمان حال ساده هست. They hope یا I hope they meet your satisfaction. I hope they meet your satisfaction. با این جمله میتونی هزاران جمله دیگه بسازی. She lives in France. She lives in France. اون توی فرانسه زندگی میکنه. فاعل اون شیه به لیو یه اس اضافه میکنیم. She lives in France. حالا اگه بخوایم سریعتر بگیم میگیم چی؟ She lives in France. She lives in France. گاهی اوقات ما متوجه نمیشیم که دقیقاً دارن چه جمله رو استفاده میکنن. چرا؟ چون اونا لینکینگ ساوند ها رو انجام میدن. یعنی کلمات رو به همدیگه وصل میکنن. حروف ها رو به همدیگه وصل میکنن. صداها رو به همدیگه وصل میکنن. lives in میشه چی؟ lives in. She lives in France. She lives in Iran. اون توی ایران زندگی میکنه. کشورها رو حواستون باشه باید حرف اولشون به صورت حروف بزرگ نوشته بشه. She lives in France. She lives in France. جمله بعدی بسیار بسیار کاربردیه. He lives in the city. He lives in the city. اون توی شهر زندگی میکنه. And he works. و اون کار میکنه as a consultant. به عنوان یک مشاور. He works as a consultant of some sort. توی بعضی از کارها. He lives in a city. اون توی شهر زندگی میکنه. And he works. و کار میکنه
as a به عنوان as یعنی اینجا چی؟ به عنوان as a consultant مشاور به عنوان یک مشاور of some sort مشاور چی؟ بعضی از کارها some sort بعضی از حالا کارهای مختلف. He lives in the city and he works as a consultant of some sort. جمله بعدی you know میدونی you know میدونی این کی خونده نمیشه ها. هر وقت کی قبل از ان اومد خونده نمیشه. You know they travel آنها زندگی میکنن. You know they travel 100 miles a day هزاران مایل یا هزار مایل. You know they travel 100 miles a day میدونی اونا 1000 مایل رو در روز سفر میکنن. In the ocean در اقیانوس. In the ocean نمیگم in the ocean. چرا؟ چون بعد از the چی میاد؟ ocean میاد که حرف اولش جزء حروف صدا داره. پس د رو دی میخونم. The ocean برای که قشنگتر بخونم میگم چی؟ The ocean برای که بهتر صحبت کنم میگم چی؟ The ocean. In the ocean بگو. In the ocean. You know they travel 100 miles a day in the ocean. You know they travel 100 miles a day in the ocean. خلاصه کنم برات اگر زمان حال ساده رو بلد بشی انگلیسی رو یاد گرفتی. 8 تا سوال برات در نظر گرفتم. به همشون باید پاسخ بدی و توی قسمت توی کامنت ها برای من بنویسی که متوجه بشم زمان حال ساده رو قشنگ یاد گرفتی. بریم چند تا جمله سازی با دابل کوئسچن ها یاد بگیریم. با where شروع میکنم. میخوام بگم زندگی میکنم. I live. درسته؟ You live. تو زندگی میکنی. We live. ما زندگی میکنیم. حالا میخوام بگم که تو کجا زندگی میکنی. Do you live؟ آیا تو زندگی میکنی؟ دو رو میارم اول. اینا رو قبلا توضیح دادم. حالا میخوام بگم تو کجا زندگی میکنی. این where رو میارم اول. Where do you live؟ Where do you live؟ تو کجا زندگی میکنی؟ Where do you live؟ حالا اگر فاعلمون شی باشه باید بگم چی؟ Where does she live؟ Where does he live؟ حالا اگر بخوام سریعتر صحبت کنم میگم چی؟ Where does he live؟ Where does she live؟ Where does she live؟ Where does he live؟ تو هم میگی I live in Los Angeles. من توی لس آنجلس زندگی میکنم. I live in ایران. من توی ایران زندگی میکنم. به همین سادگی. اگه بخوای به نفر بگی شغلت چیه؟ چه کار میکنی؟ میگی چی؟ What do you do؟ What do you do؟ What do you do؟ And what do you do? And what do you do? شغلت چیه؟ کارت چیه؟ I work in a bank. من توی بانک کار میکنم. I am a doctor. من یه دکتر هستم. I'm a nurse. من یک پرستار هستم. What do you do؟ حالا اگر میخوام در مورد شخص دیگه صحبت کنم میگم چی؟ What does she do? What does he do? What does he do? What does she do? میخوام بگم از کجا میدونی؟ How do you know? How do you know? know یعنی دانستن. How یعنی چطور؟ چطور میدونی؟ How do you know? How اول جزء کلمات پرسشیه. double question ها. How do چطور؟ آیا you know تو میدونی؟ How do you know? How does she know? How does he know? How do they know? How do you know? How do I know? جمله سازی کن. Really? I mean, how do you know? یه نکته در مورد هو بگم. هو به معنی چه کسی هست. حالا اگر بخوام توی زمان حال ساده ازش استفاده کنم دیگه دوداز رو همراه باهاش نمیارم و مستقیما وصل میشه به فعل و فعل هم باید سوم شخص استفاده شه. یعنی به فعل یا اس بدی یا ای اس بدی. میخوام بگم کی ظرفا رو میشوره میگم چی؟ Who washes the dishes. wash فعل ما هست چون سوم شخص باید باشه بهش ای اس میدیم میشه چی؟ Who washes کی میشوره. Who lives کی زندگی میکنه. Who works کی کار میکنه. Who plays کی بازی میکنه. Who بدون دو و داز میاد. یه جمله قشنگ بهت یاد بدم. I believe یعنی من اعتقاد دارم. خب حالا میخوام بگم که آیا تو اعتقاد داری؟ Do you believe دو رو میارم اول درسته؟ Do you believe آیا تو اعتقاد داری؟ Does she believe
آیا اون اعتقاد داره؟ توی پرسیدن سوال دیگه فعلمون باید چی باشه؟ ساده باشه. چه فاعلمون هی باشه، چه شی باشه، چه بقیه فاعل ها باشه. فعلی که میاد باید ساده باشه. Does she live? Does he live? Do you believe? Does he believe? حالا میخوام بگم که آیا تو به عشق در نگاه اول اعتقاد داری؟ میگم چی؟ Do you believe in love? آیا تو اعتقاد داری به عشق؟ حرف اضافه believe in هست. Do you believe in love? بگو Do you believe in love? آیا تو اعتقاد داری به عشق؟ حالا at first sight. در نگاه اول. Do you believe in love at first sight? Do you believe in love at first sight? Do you believe in love at first sight? بگو Do you believe in love at first sight? I know یعنی میدونم. I know, you know, we know, he knows, she knows. حالا میخوام بگم من میدونم. I know. حالا میخوای بگی که میدونی؟ سوال میخوای بپرسی، میگی میدونی؟ Do you know؟ حالا میخوای بگی که میدونی قیمتش چنده؟ Do you know how much it costs? Do you know how much it costs? بگو Do you know how much it costs? بعد از it که فعال ما هست باید فعلمون چی بشه؟ سوم شخص بشه. cost به معنی قیمت، هزینه، باید چی بشه؟ یه اس سوم شخص بهش بدید. Do you know how much it costs? Do you know how much it costs? اینجا کاست فعل ما هست، پس باید بهش چی بدیم؟ اس بدیم. این خیلی مهمه، حواست بهش باشه. میتونم بهت بگم که نصف زبان انگلیسی همین زمان حال ساده است. حالا چند تا زمان دیگه هم هستن که خیلی مهم هستن. زمان حال استمراری، زمان حال کامل، زمان گذشته ساده. اینها رو حتما برید ببینید. بهتون پیشنهاد میکنم که این 3-4 تا زمانی که بهتون گفتم رو مسلط بشید، چون توی صحبت کردنتون خیلی به درتون میخوره. دوستتون دارم و